سلام دوستان، من فرنک هستم. اینجا کانال فراندوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما شدین خیلی خوش اومدین. کافیه که اون علامت زنگوله رو بزنید تا ما هر وقت که اینجا آموزش جدیدی گذاشتیم شما خیلی راحت و سریع بتونین بهش دسترسی پیدا بکنید. اول کار ازتون تشکر کنم بابت لایک ها و کامنت های پرمهری که برای من میذارین، کلی به من انرژی میده. آموزش امروزمون بچه‌ها یه کت تقریبا فری سایز که میتونید با هر پارچه، مثل پارچه های ضخیم، مثل پارچه فوتر، مثل پارچه جیر، مثل پارچه های کشمیر، مثل هر پارچه، مثل سوئید، پارچه های زمستونی میتونید بدوزید و استفاده بکنید. هم الگو سازیش خیلی راحت و سریعه، هم برش و دوختش خیلی راحته. حتی الگو سازیشو بچه‌ها حتی لازم نیست که روی کاغذ هم انجام بدین، خیلی راحت میتونید الگو سازیشو اصلا مستقیم روی خود پارچه بکشید و ببرید، به خاطر اینکه هیچ لقی نداره و خیلی راحت همونجا مستقیم روی پارچه میتونید برش بزنید و بدوزید و کل پروسه برش و دوختش بیشتر از یه نیم ساعت هم براتون وقت نمیگیره. میزان پارچهش رو هم همین اول بگم، چون خیلی میگیم میزان پارچه رو بگید، میزان پارچه رو بگیرین. 2 قد لازم داره. یعنی مثلا الان این کتی که ما داریم طراحی میکنیم قدش بچه‌ها 80، 1 متر و 60 شما پارچه میخواین. یعنی هر چقدر که قد کتتون رو در نظر گرفتین 2 تا قد اون برای پارچه شما، برای لباس شما پارچه لازم داره. اگه قد کتتون 70، 1 متر و 40. حالا ما با قد 80 میخوایم این طراحی رو انجام بدیم. بریم با هم دیگه طراحیش رو انجام بدیم. خب برای شروع کار بچه‌ها ما احتیاج به یه مستطیل داریم. من اول یه مستطیلی میکشم که بلندیش یا همون طولش تقریبا باشه 80 سانتی متر و عرضش بستگی به خودتون داره. ببینید بلندی قد کت من چون الان 80 سانتی متر، من 80 گرفتم، شما میتونید کمتر بگیرید یا بیشتر بگیرید، کاملا سلیقه‌ایه. عرضم میشه گشادی کار من. ببینید من الان عرض کار رو گرفتم 35 سانتی متر. این 35 سانتی متر چقدر چیه؟ 1/4 دور سینه‌تونه به اضافه 7 سانت تا 10 سانت. اگه خیلی گشاد خواستین میتونین تا 10 سانت هم اضافه کنین، اما اگر نه خیلی گشاد نخواستین همون 7 سانت کافیه. پس یه همچین مستطیلی احتیاج دارید. خب الان مال من 80 در 35. اولین کاری که انجام میدم، از این ابتدای کار به اندازه 7 سانتی متر بچه‌ها میام پایین، برای اینکه میخوام گردی گردن رو رسم کنم. از گوشه کارم به اندازه این 7 رو مشخص بکنم، به اندازه 9.5 سانت تقریبا میام داخل. از اینجا هم به اندازه 9.5 سانتی متر اومدم داخل و گردی گردنم رو ببینیم به این حالت رسم میکنم. خب یقه کار رو اگه دیده باشین ایستاده سر خوده. پس در نتیجه از اینجا من به اندازه 3 سانتی متر میرم بالا و به اندازه 4 سانتی متر هم از همین نقطه میام تو. 2 تا نقطه به دست میارم. ببینید این نقطه ها رو به این حالت به شکل هلال رسم میکنم، چون میخوام یقه ایستاده سر خود داشته باشم. درست شد؟ از این گوشه مستطیلم به اندازه 5 سانتی متر میام پایین. خب و این رو به صورت یه خط صاف اول وصل میکنم. ببینید یه خط صاف وصل کردم. قبلا هم تو آموزش الگوی کیمونو بهتون گفته بودم بالای قسمت سرشونه کیمونوتون رو بچه‌ها بهتره که صاف بر ندارین. یعنی به اندازه اون 30-40 سانت اولتون حتما وسط کارتون رو، وسط این تیکه سرشونه رو مشخص میکنید. تقریبا یه سانت میریم بالا و اینو ببینید به این حالت تقریبا هلالش میکنیم. نه هلال خیلی زیاده، یه کوچولو از حالت صافی ببین درش آوردم. این تیکه کارم که مستطیلم دور ریز میشه و این قسمت رو ببینید هلالش کردم. برای قسمت کمرش ببینید از بالای کار تا اینجا به اندازه 40 سانتی متر، یعنی هر چقدر که قدتون بود از اولش 40 سانت میام پایین. حالا هر چقدر با بقیش بمونه که برای بلندی قدمونه. پس 40 سانتی متر اومدم پایین. از اینجا یه خط چین میکشم به این سمت کار به این حالت. خب حالا میخوام این قسمت هلال زیر آستینم رو طراحی بکنم. ببینید از اینجا به اندازه 5 سانتی متر میرم بیرون، 5 سانتی متر هم میام پایین. خب جایی که مشخص کردم به این حالت هلالش میکنم. درست شد؟ پس این میشه هلال
زیر بغلم. خب از این قسمت پایین کارم به اندازه 1 سانتی متر میام داخل و به هلال زیر دستم وصلش میکنم. خب و این قسمت کارم هم الان دور ریزه. تا اینجا درست؟ در ادامه این قسمت سرشونم اول یه 12 سانت میام داخل چون برش داره روی آستینتون. خب و اینو به این 5 سانت وصل میکنم. دوباره یه 28 سانت میام داخل بیرون ادامه آستین که میخوام آستینم بلند باشه. ببینید بچه‌ها من فقط ابتدای آستین کیمونوم رو هلال کردم دیگه، با بقیش کار ندارم. پس اینجا شد 12 سانتی متر، 12 سانتی متر از اینجا تا اینجاست و بعد دوباره در ادامهش هم 28 سانتی متر اومدم تو. بعد این قسمت کار رو حتما یه زاویه قائمه تشکیل میدم و میارم پایین. اینو به اندازه 26 سانتی متر میام پایین. گشادی دم آستینمه، پس چقدر اینجا 26 سانتی متر و این رو به این حالت نگاه کنی به این وصل میکنه. درست شد؟ برای اینکه این قسمت کارتون هم قشنگ‌تر باشه میتونی بین 3 تا 3.5 سانتی متر برید بالا و اینو به این حالت به اینجا وصل کنی. باز این قسمت کارتونم دور ریز میشه و 3 تا قسمت دور ریز داشت، اینجا و اینجا. خب حالا از این پایین کار بچه‌ها من به اندازه 5 سانتی متر میام بالا، 5 سانتی متر اومدم بالا. از این قسمت کارم به اندازه 15 سانتی متر میام پایین، چون یه برشی هم توی این قسمت کار بچه‌ها خورده بود. می‌بینین توی این قسمت کار یه برش داشت. خب که جیب در این قسمت قرار گرفته بود دیگه. جیب رو خودتون میتونید جاشو تعیین کنید. به اندازه 7-8 سانتی اینجا بیایید بالا و به این حالت یک کیسه جیب خیلی خوشگل. دهانه کیسه جیبتون چقدر باشه؟ بین 13 تا 16 سانتی متر دهانه کیسه جیبتونه و یک کیسه جیب هم اینجا طراحی می‌کنید. این میشه الگوی قسمت جلوی ما و بعد سجافش رو هم اینجا مشخص میکنم. ببینید از پایین کار تقریبا به اندازه 10 سانت میام داخل، از این قسمت کارم به اندازه 10 سانت و بعد ببینید به این حالت وصلش میکنم. پس اینجا میشه سجاف من. اگر خواستین سجاف آستری بدین ما بقیه کار باید آستری باشه برای قسمت جلو. بعد میریم سراغ الگو تو قسمت پشت. باز دوباره بچه ها برای الگوی پشت من احتیاج به یه مستطیل دارم. مستطیلم باز بلندیش میشه قد لباسم که من الان 80 گرفتم، اینجا نصفشو کشیدم در 35. باز همون گشادی پشت هم با گشادی جلو با هم برابره. مستطیلش رو بکشم بچه. برای اینکه خوب دیده بشه بهتر بود از این ماژیکای ضخیم‌تر استفاده کنم، ولی چون عدد زیاد داشت و گفتم عددا میره تو هم دیگه ممکنه که خوب تو تصویر واضح نباشه، مجبور شدم از ماژیک باریک‌تر استفاده کنم. ولی یه ذره رنگش کمتره دیگه، ولی خب شما ببخشید به خاطر این مسئله. خب دوباره برای یقه بچه‌ها قسمت یقه کار رو میخوام شروع بکنم. این تو قسمت جلو من اومدم پایین 7 سانتی متر، تو قسمت پشت به اندازه 2 سانتی متر هم میرم بالا. پس الان یه بار از اینجا بچه ها تا این پایین قدش بود 80، از اینجا ببخشید از اینجا تا اینجا هم بود 35 سانتی متر. پس 2 سانتی متر رفتم بالا. از اینجا به اندازه همون 9.5 سانتی متر میام داخل. این دفعه 3 سانتی متر میرم بالا. پس اولش 2 سانت رفتم بعد 3 سانت و اینو ببینی به این حالت هلال میکنم. پس یقه پشت دیگه از کادر من زد بیرون. پس 3 سانتی متر رفتم بالا، 4 سانتی متر مثل جلو دوباره میام به سمت سرشونه و اینو باز هلال میکنم. درست شد؟ پس 3 به سمت بالا، 4 به سمت بیرون. باز دوباره از این قسمت کار 5 سانت میام بیرون و این رو باز میام به این وصل میکنم. باز مثل قسمت جلوی کار صاف بر ندارید، یه کوچولو ببینید وسطش رو میرید بالا، از اینجا یه کوچولو میبینین هلالش میکنم. این خیلی نکته مهمیه توی آستین های کیمونو، خیلی کیمونوتون رو قشنگتر میکنه و بقیش که به صورت دور ریزه. قد کمرم رو اندازه بالای کار ببینید به اندازه
40 سانت میام پایین و خدچین میکشم رسم میکنم. باز دوباره 5 سانت میرم بیرون، 5 سانت میام پایین و این رو هلال میکنم به این شکل. خب و بعد دوباره باز این قسمت کار 1 سانتی متر میام بیرون داخل. از پشتم بچه‌ها وسط پشتم 1 سانتی متر داخل بشید این دفعه و به خط کمر 0 میکنیم، دور ریزش میکنیم. اینجا هم به این هلال زیر بغل. پس این قسمت کارم هم دور ریز میشه و این قسمت کارم هم دور ریز میشه. در ادامه باز دوباره یه 12 سانت میام. خب اولی 12 سانتی متره که به این 5 سانت بود، اینم 5 سانت بود که به این 5 سانت اول بستش میکنم. این قسمت کارمون برش داره و تیکه دوممون رو به اندازه 28 سانت میریم داخل و باز دوباره قائمش میکنیم به اندازه 26 سانتی متر قائمه و اینجا هم 26 سانتی متر و بعد دوباره ببینیم یه بار اول صاف وصل میکنم. از اینجا میتونید 3.5 سانتی متر برید بالا و این رو به این حالت ببینید برمیداریم. دیگه برشی که تو قسمت جلوی کارمون خورده بود تو قسمت پشت کارمون ما نداریم و سجافش رو هم مشخص کنم و بچه‌ها برای اینکه سجاف داشته باشیم هر چقدر تو قسمت سرشونه جلو داخل شدید تو قسمت سرشونه پشتم مثلا 10 سانتی اینجا هم 10 سانتی داخل میشم و به این حالت ببینید این قسمت هم میشه سجاف پشت من. خب حالا اگر که خواستید ببینید این کت به صورت جلو باز استفاده میشه، یعنی دگمه خور نداره، ولی حالا اگر شما خواستید دگمه داشته باشه دگمه بدین یا زیپ بدین. بعد از اینکه الگوی جلو رو طراحی کردی کافیه به اندازه 2 سانت ببینیم قسمت جلوی کارتون اضافه بکنید برای دگمه خور. ببینید من الان مثلا تصمیم گرفتم دگمه خور هم بدم. در این صورت فقط به جلوی الگوی جلوم به این حالت دگمه خورم رو اضافه میکنم. اگه بخوام دگمه بدم و دگمه و جا دگمه مثلا بدم به کارم به این حالت به جلوی کارم اضافه میکنم. خب هم میتونید کار رو به صورت فقط سجاف در بیارید، یعنی فقط سجافش رو در بیارید و لایی بزنید و بدوزی خیلی سریع. هم میتونید سجاف آستر کنید، یعنی آستر کشی بکنید که این قسمت های کار رو باید از روی آستر در بیارید. قسمت جیب کار رو هم که ببینید جیب داخل درزه، یعنی این قسمت کار اول کیسه جیبا رو میدوزید بعد این قسمت درز کارتون رو وصل کنید. فوق العاده راحت، دوختش فوق العاده آسونه و یک چیز بهتون یک کت خیلی راحت و شیک میده که میتونید خیلی راحت روزای سرد زمستون ازش استفاده کنید. پارچه هایی هم که میتونید ازش استفاده کنید توضیح دادم، میتونه جیر باشه، میتونه فوتر باشه، میتونه سویت باشه، میتونه کشمیر باشه، پارچه هایی که مقدار ضخیم‌ترن و مناسب فصل زمستونن. امیدوارم آموزش امروزم براتون مفید بوده باشه. با لایک و کامنت هاتون به ما انرژی بدین. یادتون نره که ما رو به دوستاتون معرفی بکنین. دوستتون دارم تا آموزش بعد. خدا نگهدار.